دوستای عزیز سلام، اصیل هاشمی باز هم در حضور شما قرار دارم. امیدوارم هر جایی که هستین، چی در داخل کشور خارج از کشور، جور صحتمند و اوقات خوش در کنار خانوادهتون داشته باشین. درس امروز ما به ادامه درس قبلی آموزش ترمیم لباس می باشه و این درس اختصاص دادیم به ترمیم کرتی دریشی. و قسمی که می بینین این کرتی دریشی مردانه است و تقریبا 1.5 سایزی باید خرد شود، که 1 اینچ از سر شانه، قسمی که میبینیم 1 اینچ از سر شانه باید خرد شود، 1.5 اینچ از دامن باید کوتاه شود و 2 سانتی یا چیزی کمتر از 1 اینچ از آستین کوتاه شود و همچنان تقریبا 2 اینچ از قسمت دور سورین و دور سینه باید خرد شود، که ما از قسمت وسطی عقب کرتی را همین اندازه را سنجاق زدیم و همچنان از قسمت نه قسمتی که میبینین از زیر قول باید تقریبا 1 اینچ خرد شود و جایی که باید خرد شود ما او را قبلا سنجاق زدیم، قسمی که شما میبینین. و در قسمت آستین خب شروع میکنیم از کوتاه کردن آستین. در قدم اول این تکمایی که روی آستین دوخته شده ایره باز میکنیم. قسمی که در آستین میبینین ما قبلا ایره تکمه را باز کردیم و اندازه که قاط میشه او را، چون کرتی مردانه این آستین کرتی در پشت آستین یک چاک است که در قسمت کوتاهی ازی باید کرده، قسمت چاک باید برابر کوتاه شده و او خاطر است ما از خط کشی را اندازه قاطع رسم کردیم. و در قسمت کوتاه کردن خود کرتی، این دامن کرتی، چون پیش روی دامن میبینین گلی که در قسمت پایین کرتی است، قبل پیش از اینکه درزا را باز کنیم اینمی گلی را به این شکل روی هم قرار دادیم و رسم کردیم اینمی گلی را، به خاطر از اینکه از دو طرف کرتی باید برابر یعنی مساوی اینمو اندازه 1.5 اینچ کوتاه میشه برد امی کرتی را، یک طرف کرتی را روی هم قرار میدیم روی قسمت دیگه کرتی و به شکل امی گلی رو رسم کردیم، یعنی خط کشیدیم به شکل و دوباره قسمت دیگه کرتی رو به حساب یک طرف راست و بعد روی طرف چپ قرار دادیم و به این شکل رسم کردیم امی گلی رو که هر دو طرف به یک شکل با مو یک اندازه و با یک شیپ به حساب کوتاه شده. و در قسمت پشت کرتی هم جایی که سنجاق زده شده، قسمت پایین اول در قدم اول از سر از خود کرتی باز میکنین و داخل امی نقطه ای که باید اندازه ای که باید خرد شده به این شکلی را نشانی میکنین در داخل از داخل. هم تمام نقطه‌ای که سنجاق زده شده ایره به این شکل تا آخر نشانی میکنیم از هر دو طرف و بعدا سنجاقا را از جایش میبرداریم به این شکل. همین شکل این سنجاق نشانی میکنیم. خب در قسمت شانه، خب باید 1 اینچ شانه خرد شد، 1 اینچ قسمی که میبینید نشانی شده. و پیش از اینکه آستین درز باز کنیم
فقط این سر آستینه این نقطه رو نشانی میکنه، نقطه‌ای که با درز سرشانه به حساب وصل میشه این نقطه رو. این بسیار مهم است، به خاطر از اینکه زمانی که آستینه باز میکنه رو میخواین دوباره بدوزیم و این نقطه باید دم درز سرشانه دخته شود. در غیر از او باز آستین تودار بار میاد، آستین اگر از این نقطه فران این نقطهش تغییر بخوره به خصورت باز آستین تودار دخته میشه. کی بسیار مهم است که این نقطه رو باید نشانی کنیم پیش از اینکه باز کنیم درز. خب حالا میریم دور قوله باز میکنیم و به این شکل درز پشت سر که نشانی کردیم سنجاقه را از جایش به جای میکنیم و درز عقبه و رسم میکنیم، همین نشانی که شده درز وسطی پشت سر رسم میکنیم و همین نقطه ای که به حساب در زیر قول به حساب نشانی شده همیشه از داخل رسم میکنیم و میدوزیم و بر میگردیم. دوستای عزیز، درس عقب کرتی دوخته شد و اوتو زده شد و قسمت قاطش همچنان به مندازه که نشانی شده بود قاط شد و یک لایی هم در قسمت قاطش اوتو کردیم و در قسمت پیشروی کرتی جایی که همون گلی پیشرویش برش شد و به این شکل و یک پارچه مایل در روی دمی قسمت گلی دوختیم به این شکل و در قسمت آستین هم قسمی که میبینین قاد کردیم و حالا میریم یعنی چاک آستینه از روش ماجیک کورنر استفاده میکنیم که در دو قسمت قاد چاک و قاد آستینه در نقطه که روی هم قرار میگیرن این نقطه رو نشانی کردیم و به این شکل یک درز از درون میدوزیم که با این روش ماجیک کورنر در درس گذشته آشنا شدین. فقط یک بار بردن دوباره این تکرار کردیم که به این شکل باز میریم میدوزیم و از نزدیک شما میبینین. و در قسمت قول سرشانه قسمی که میبینین یه اندازه یک انچ باید شانه خرد شد. در این قسمت یک فیتی را دوختیم و بعدا همی اندازه را قیچی میکنیم فران اندازه که فقط این یک کمتر از نیمه چینی اندازه درز مایه را میگذاریم و باقی مو یکنچه از روی شانه این دور قل به این شکل قیچی میکنیم. خب قسمه که میبین وال میریم آستینه اینه دور قله میدوزیم و همچنان قاط آستینه و قسمت گل پیش رو کرتی رو میدوزیم و شما از نزدیک میبینیم. خب دوستای عزیز، در قدم اول این چاک دهن آستین ما رو میدوزیم به این شکل از روش ماجیک کورنر استفاده میکنیم که دو نقطه که با هم وصل تقاطع میکنیم دو نقطه روی هم قرار میدیم به این شکل و به زاویه 45 درجه میدوزیم از این قسمت تا به این شکل. و این قسمت پارچه اضافیش برش میکنیم و خب یک قسمت قسمت چاک آستین است به این شکل یک طرف شد دوختیم و قسمت دیگه شه فقط روی راست رو روی هم قرار میدیم و یک درز
میدادیم به این شکل. هر دو طرف چاک دوخته شد و حالا روی هم قرار میدیم و یک درز کمی دو قسمت از چاک وصل میکنیم. یک ماشین یک چند کوک دین قسمت میدودیم. این بود چاک آستین دوخته شد. بعدا استر به این شکل در رویش قرار میدیم و از داخل یک ماشین میدنیم. خوب حال میریم قسمت خول. این آستین خول کرتیر که دیدین که برش شد و قسمت درز شانم قسمت که آستین من نشانی کرده بودم که باید روی درز شانه قرار بگیره. این قسمت روی هم قرار میدیم و یک سنجاق میزنیم که از این قسمت این شور نخوره و از پایان شروع میکنیم به دوختن دور کل. خب یک سنجاق هم از قسمت پایان که از کجا شروع میکنیم و به این شکل یک ماشین دور کلم میدوزیم. خوب دوستای عزیز کرتی رو که میبینین کارش تمام شد. این در دور کلش دوخته شد و از سرش هم در رویش به این شکل از سر هم با مندازه که روی شانه بود برش زده شد و دور آستین دور کل از سر هم دوخته شد و قسمت پایین هم میبینین از سر با خود کرتی تا قسمت از داخل دوختیم دست ماشین و در قسمت وسط با دست این قسمت دوختیم و در قسمت دهن آستین تکمایی که در روی آستین دوخته شد و با می دوخت تکمه دیگه کار کرتی ما تمام. خب دوستای عزیزی بود درس امروز ما، یعنی قسمت که میبینین کار کرتی تمام شد و تا درس بعدی شما را به خداوند میسپارم. خوش و موفق باشید.